برای بررسی تحولات اوکراین در این بخش از برنامه همراه میشیم با آقای مجید گلپور، کارشناس روابط بین الملل. آقای گلپور، ممنون از حضور شما در این برنامه. اتحادیه اروپا میخواد بعد از روشن شدن تاثیر تحریم‌ها بر روسیه، تحریم‌های جدیدی وضع کنه. همونطور که در گزارش قبل اشاره کردم، بفهمید که چه تدابیر از سوی اتحادیه برای رفع وابستگی اروپا به برخی از واردات از روسیه پیش بینی شده، مثلا در همین زمینه‌ای که اشاره کردیم، مثل گاز، مس یا آلومینیوم. بله، با سلام به شما و هموطنان عزیز. میدونین در هفته گذشته واقعا ما یک انقلاب اداری، فکری و مطبوعاتی در اروپا برای تجاوز نظامی روسیه در اوکراین رو شاهد بودیم و شتاب و سرعتی که در تصمیم گیری همه جانبه و واحد به روی تحریم ها صورت گرفت بسیار بسیار اعجاب انگیز و بسیار مؤثر. میدونین که سویفت که پلتفرمی که تمام بانک ها با اعلان هویت دقیق خودشون اجازه به اصطلاح تراکنش های بین المللی رو به دست میارن، سبب شد بیشتر از 300 مؤسسه روسی کنار گذاشته بشن و حقیقتا همونطور که وزیر اقتصاد فرانسه گفت، یک بمب اتمی اقتصادی بود برای اقتصاد روسیه. بنابراین امروز تو این هفته بیشتر مسئله به همونطور که شما گفتین به ارزشیابی دقیق و سنجش دقیق و موثرتر این تحریم هاست که در کشورهای مثل آلمان یا فرانسه یا ایتالیا میدونید به صورت روابط اقتصادی بسیار پیچیده، تنیده و بسیار ترنورهای بسیار بالایی شرکت های اروپایی با روسیه کماکان دارن، برای اینکه ضایعات و ضربه ها به این شرکت ها کمتر باشه و دولت هاشون بتونن در همون زمانی که تحریم ها حادتر، شدیدتر و پیشرفته تر جلو میره، این شرکت ها بتونن حقیقتا به لحاظ اداری به اصطلاح افرادی که براشون کار میکنن و نیز به بازاری که درش هستن کماکان کارشون ادامه بدن. بیشتر تو این زمینه این سنجش داره تو این هفته تو این زمینه صورت میگیره. خب از بله آقای گلپور، از طرف شاهد هستیم که اتحادیه اروپا تلاش میکنه که تصریح کنه عضویت اوکراین در اتحادیه اروپا رو و برخی استانداردها رو برای اینکه این کار سریعتر انجام بشه کاهش داده. چقدر این کار میتونه سریع انجام بشه و اصلا عملا عضویت اوکراین در اتحادیه اروپا چقدر تاثیرگذار خواهد بود در پایان این تنش ها؟ بله، همونطور که گفتین دو بخش داره. بخش اول تصریحی که صورت گرفته، ما میبینیم که وقایع و مردم اروپا دارن تصمیم میگیرن برای تمام بروکراسی اروپا که معمولا میدونین روند اینتگریشن ادغام در اروپا روند بسیار طولانیه. ما کشورهای مثل ترکیه رو داریم که واقعا الان بیشتر از دو دهه درگیر این مسئله هستن، ولی خوشبختانه همین دوشنبه گذشته درخواست رسمی اوکراین به دولت فرانسه که نمایندگی اروپا رو در این میاندوره‌ای به اصطلاح اتحادیه داره جلو میبره رسما داد و اوکراین الان به عنوان یک کشور کاندیدا برای وارد شدن به اتحادیه اروپا، بخصوص با پشتیبانی بسیار بالای 8 کشور اروپای شرقی و نیز خود آلمان و فرانسه، حتی خانم واندرلاین خودشون گفتن اصلا اوکراینیا و ما همه اروپایی هستیم و این اینتگریشن رو به لحاظ قلبی و فکری اعلام کردن. ولی همونطور که شما گفتیم این کماکان یه مقدار کار میبره، ساختارهای اقتصادی میبایست خودشونو همردیف و همتراز بکنن، بانک ها باید یه مقدار به اصطلاح پروسدورهایی هستش که باید بهش دیده بشه. اما چه فایده ای داره؟ اولین فایده این اینتگریشن این که اوکراین به عنوان یکی از اعضا اگر این رسمیت پیدا کنه در مسئله امنیت جمعی و دفاع جمعی اروپا یکی از 27 کشوری که میشه که تمام این قوانین و تمام این حمایت و تمام این پشتیبانی به لحاظ اقتصادی و نظامی بلافاصله فعال میشه.